با سلام. تجربه من برمیگرده به حدود 2 سال پیش. یه ارباب رجوع من داشتم به واسطه حال شغلی که دارم. یه کاری رو از من میخواستن ایشون. در جریان این کاری که من داشتم برای ایشون انجام میدادم، پدر ایشون فوت شد. یه رابطه حالا دوستی بین ما به وجود اومده بود به واسطه زمانی که از این کار گذشته بود. پدر ایشون فوت شد و من برای تشییع جنازه ایشون توی یکی از قبرستون‌های نزدیک شیراز رفتیم اونجا و اون بنده خدا رو خاک کردند. 2 روز بعد پدر ایشون اومد به خواب من توی قید حیات بودن این شخص ایشون اصلا ندیده بودم. اومدن به خواب من و من از نوادگان شاه چراغ هستم خودم. توی خواب اومدن به من گفتن که آیا رابطه‌ای که شخصی که توی دشت ارژن که مسیری بوده که شاه چراغ و اون اصحابش که می اومدن برند و به زیارت امام رضا اونجا با خلیفه وقت درگیر میشن و یک سری کشته میشن و شاه چراغ احمد ابن موسی میتونه موفق میشه که با چند تا از اصحابش فرار کنه و بیاد به داخل شیراز و که این اتفاق رو کلاً با جزئیات ایشون توی خواب به من گفتن، در صورتی که من این اتفاق رو تا حالا نشنیده بودم و نخونده بودم. بعد از اینکه صحبت ایشون تموم شد و کل ماجرا رو برای من توضیح دادند، گفتن که پسر من با شما داره چی کار میکنه، شما قراره چه کاری رو انجام بدید و این کاری که داره انجام میشه کار خلافی هست و با غضب به من این رو گفت و از من خواهش کرد که این کار رو انجام نشه. بعد از اینکه من از خواب بلند شدم با یکی از دوستان که وکیل رسمی دادگستری جلسه ای داشتیم، این خواب و اتفاق براشون تعریف کردم و ایشون گفتن که دقیقاً این اتفاق افتاده و حضرت شاه چراغ از سمت دشت ارژن میان و اونجا که بعد از اینکه سرچ کردم دیدم دقیقاً این اتفاق افتاده و روح این فرد با این گفته پیش گفتاری که با من داشتن، اولندش که میخواستن به من بگن که اصالت تو برمیگرده به شاه چراغ، این قسمتش رو من میدونستم که ما از سقای شاه چراغی هستیم، و قسمت دومش هم این که این موضوع رو برای من گفت و روشن کرد تا اینکه به این بحث برسه که این کار که پسر من از شما خواهش کرده و داره انجام میده جلو این کار رو بگیر، حقی ضایع میشه، اجحاف میشه در حق بعضی ها افرادی، که جلو این کار رو بگیر. که من بعد از این که صدق پیدا کردم به این خواب و مطمئن شدم چیزی که خواب دیدم درسته و گفته های اوشون هم درسته و با سند و مدرک بوده، این بود که اون کار رو من به پسر ایشون هم اعلام کردم که پدرتون به خواب من اومده و همچین موضوعی رو مطرح کرده. پسر ایشون قبول نکرد این موضوع و از من خواهش کردن که نه، این مشکل قانونی نداره و حق کسی ضایع نمیشه، این حق ما هست فلان اینا، که من حقیقتاً به این صدق رسیدم که پدر ایشون داره به من هشدار میده و حتی به پسر ایشون که این کار نباید انجام بشه. که این شد که من ادامه همکاری رو با این آقا کوتاه کردم و قضیه منتفی شد. این یه موضوع بعدی برمیگرده به حدود چند سال پیش، هلوش 20 خورده ساله بودم، توی یکی از روستاهای اطراف شیراز مهمان شخصی بودم. ساعت 3 بعد نصف شب در حالت بیداری و شخص بنده خودم فقط بیدار بودم، حالا به واسطه که داشتم تلویزیون نگاه میکردم، متوجه حضور موجودی شدم از درب حالشون که به حیات ختم میشه. این موجود سرش رو آورد داخل و متوجه شدم که جن هست، چون هیچ شباهتی به هیچ موجودی نداشت
و طبق حالا چیزایی که شنیده بودم که جن به این شکل هست متوجه شدم که جن هست. و حالا توصیفاتی که میتونم از این موجود بدم، سر این موجود نسبت به انسان سر بزرگتری داره و سرش کامل گرد بود و پوست خاکستری حالت پلنگی مثل لباسای ارتشی به حالت لکه‌های تیره و روشن، چشمای کامل گرد و چشمای زاغ مشکی، گوش‌های کشیده، به این شکل بود. و مدت زمانی هم که من این موجود رو دیدم حدود 4 تا 5 ثانیه طول کشید که بعد از اینکه این موجود رو من دیدم، چند ماه بعدش جلو ارگ کریم خان یه کاشی‌نگاره‌ای هست درب ورودی که رستم دیو رو روی دستاش گرفته. موقعی که خب من شیراز زندگی می‌کردم، این صحنه رو دیده بودم، توجه نمی‌کردم. بعد از اون موضوع این صحنه رو که دیدم، این کاشی‌نگاریه رو که دیدم، متوجه شدم شخصی که این کاشی‌نگاریه رو انجام داده این موجودها رو دیده و دقیقاً همین موجود بود. حالا اون موجودی که من دیدم شاید سن کمتری داشت، شاخ نداشت، ولی این موجودی که توی نقاشی ها هست دقیقاً حالا شاخ داره ولی با همین دیتیل و جزئیات. این هم یه تجربه‌ای بود که من داشتم. یه تجربه دیگه، من یه موجودی حالا به واسطه یه اتفاقاتی که یه مکانهایی که من نباید میرفتم، دفینه های خاک بود، شخصی برای اینکه ورودی این دفینه ها رو پیدا کنه از من خواهش کرده بود که حالا همکاری کنم یا اینکه همراهی کنم با ایشون. یه چند مورد به این حالا اون محدوده اون دفینه ما مراجعه کردیم. بعد از اون که حالا نزدیک شده بودیم به ورودی اون دفینه، مصادف شد با بیماری سختی که بی دلیل، که به مدت 10 روز من مریض شده بودم، که متوجه شده بودم احتمالاً از همین نگهبان‌های این دفینه احتمال میتونه باشه، که از اون به بعد شروع کردند به یه موجودی بود که ساعت دقیقاً بین 2 تا 2:30 بعد نصف شب این موجود می اومد داخل خونه بنده و شروع می کرد به اذیت کردن. حالا اذیت کردناش به چه شکل بود؟ ظروف رو جا به جا می کرد. هر شب تا صبح حالت بختکی که میگن روی افراد میفته، یه همچین حالتی بود به من دست میداد. حتی من یه سری دعاها رو گرفتم توی اتاق خواب خودم گذاشته بودم. این دعاها رو وقتی برمیگشتم خونه میدیدم کنده شده و افتاده رو زمین و به مدت چند ماه من رو اذیت میکردن که حالا با شخصی آشنا شدیم و یک سری حالا کمک هایی کردن که این موجود خارج بشه. این موجود، البته این موجودی که اومده بود حالا محافظ اون دفینه بود، با اون موجودی که من چند دقیقه پیش عرض کردم خیلی فرق میکرد. طبق تحقیقاتی که من کردم اجنه طیف مختلفی دارن. این یک مدل دیگری بود و از حالت بد ماجرا بود که می اومد و برای اذیت کردن و آزار دادن و منو منع کردن که دیگه من به اون دفینه و اون محل مراجعه نکنم، جهت حالا چون رسیده بودیم به جزئیات و به ورودی اون مکان تقریبا، حالا با اتفاق اون دوستان رسیده بودیم که من اینجا هم به واسطه این اتفاقی که برام افتاد ادامه این مسیر رو من متوقف کردم و تقریبا میشه گفت از همون موقع دیگه اون موجود نیومد. که این موجود اذان صبح هم بود ولی طلوع خورشید میرفت به صورت یک کبوتر چاهی، تبدیل به یک کبوتر چاهی میشد و از خونه من پر میکشید. اما متوجه پرواز این بودم، ولی این رو خیلی توجه کرده بودم، به هیچ عنوان
نمیگذاشت که طلوع کنه خورشید و قبل از طلوع خورشید میرم. با بسم الله، با دعا، اینا هیچ گونه تأثیری روی موجود نداشت. و این هم یه تجربه دیگه هم که من دارم، بحث فرشته های همراه ما هستن یا هادی، فرشته های هادی ما هستن، که من یه شب نیت کردم که از خدا میخوام که این موجودات رو بتونم ببینم، 2 فرشته ای که همراه من هستن. و شب بعد این موجودات رو من توی خواب دیدم که توی خونه بنده بودن، 2 بودن. فرم بدنشون به حالت راهبه های مسیحی بودن، دقیقاً بدنشون و لباسشون یکی بود، یعنی لباس و بدنشون یکیه. چشم و ابرو و لب ندارند، ولی مثلا موجودی که من دیدم سمت راستی که به من برگشت نگاه کرد، لبخند زد، من متوجه لبخندش می شدم، ولی چشم و ابرو و لبی از ایشون ندیدم. رنگشون سفید شیری بود، قد بلندی داشتن، حول و حوش 2 متر یا 2 متر خورده قد داشتن و دقیقاً فرم سرشون و به حالت لباس راهبه ها بود. که روزی که توی یه برنامه توی زندگی پس از زندگی شبکه 4 داشت پخش می‌کرد، یه دختر اصفهانی که توی رودخونه زاینده رو غرق شده بود، که میگفت که توی زیر آب یه کلیدوری، تونلی باز شد و نور سبز و به یه در رسیدم، وارد شدم، باغ بود. میری مسافرت، میری میگردی و اینا. یه روز شما رفتیم زاینده رو، که دقیقاً توضیحاتی که ایشون میداد راجع به فرشته ها، من یادم به اون 2 فرشته محافظ خودم رسیدم که دیده بودمشون و خیلی برام جالب بود که این خانم هم داشتن همونو تایید میکردن. تجربه بعدی من برمیگرده به 2 سال پیش. به اتفاق خانومم و خواهر خانومم به جزیره هرمز جهت حالا تفریح و اینها مراجعه کردیم. شب اونجا یه خونه تقریبا قدیمی تو ساحل اینو اجاره کردیم، شب اونجا موندیم. ساعت حدود 2:30-3 شب 2 موجود اومدن، یعنی 2 جن در حقیقت. شروع کردن به صدا دادن، کابینت های آشپزخونه رو به هم میریختن، کپسول رو از تو کابینت ها برده بودن بیرون و به یه زبان خاصی که نه عربی، نه فارسی، نه عبری، به هیچ زبونی که تا الان من شنیده بودم اینها صحبت نمی کردن. جالبش این بود که حالا خواهر خانم من و خانم من هم صدای اینها رو میشنیدن و 3 نفری و جالبش این بود که تسلطی که روی ما ایجاد کرده بودن، ما نمیتونستیم از جامون بلند شیم و فرار کنیم و خونه رو ترک بکنیم. تا 3 نفر ما فقط دعا میخوندیم که یک سری از دعاها عصبانی ترشون میکرد، تا طلوع آفتاب که این 2 موجود ساکت شدن، که ما فقط تونستیم 1-2 ساعت اون شب رو بخوابیم. به شخصی که خونه رو به ما اجاره داده بود تماس گرفتیم. موقعی که اومد حال و وضع ما رو دید، گفت که دوباره جنای اینجا اذیت شما کردن، کاری ندارن، فقط صدا میدن، ولی فعلی گفتن فعلم که آشپزخونه رو بندن. گفت نه، این کارو میکنن ولی کاری به افراد ندارن. این هم تجربه بود که تقریبا آخرین تجربه بود که توی زمین من داشتم راجع به اجنه و ماورا. یه اتفاقی که برا من میفته تو حالت برون فکنی، که حالا به واسطه
تجاربی که به دست آوردم انجام میدم، یک سری صحنه‌ها و اتفاقات رو از آینده میبینم که چند روز پیش این اتفاق افتاد بعد از این جنگ 12 روزه تحمیلی، که من یه صحنه‌ای رو دیدم که افرادی از داخل مملکت خیانت انجام میدند و این خیانتی که انجام میدند با امنیت مردم در ارتباطه و این خیانتی که انجام میدن پتانسیل سوء استفاده افرادی از خارج از کشور. شخصی رو دیدم که از سمت خراسان جنوبی داره به سمت تهران میره. این رو دیدم که بعد از اون خیانتی که صورت میگیره و امنیت کشور رو تضعیف میکنه، این شخص امکان این رو پیدا میکنه که علیه کشور اقدام بکنه و حالا چیزهایی که تو ذهنش بود این که بتونه پایتخت رو تصرف بکنه. سیمای این فرد رو که میبینم تقریبا سیمای جولانی حاکم وقت سوریه هست. یه همچین شخصی با همچین قیافه و فرم ریش و افکاری رو دارم میبینم. این رو دیدم که اتفاق میفته. یک سری حوادث رو توی خلیج فارس، اینها رو من این صحنه ها رو دیدم که ناو حالا جنگی ما با ناو آمریکایی درگیر میشن اونجا و از دو طرف تلفات سنگینی به دو طرف وارد میشه و یک سری حالا مواردی که هم از داخل و هم از بیرون متاسفانه باعث تضعیف کشور میشه. ولی ماصل این اتفاقات منجر به تجزیه کشور نمیشه و با اون مقاومتی که مردم ایران انجام میدند به این توطئه و به اون خیانت ها غلبه پیدا میکنن و اون شخصی که توی تهران و اشخاصی که توی تهران این خیانت ها رو انجام میدن همگی توسط مردم دستگیر میشن و به سزای اعمالشون میرسن. این حالت ها رو من توی حالت برون فکنی، یعنی توی حالت ریلکسی که فیزیکم تو حالت کاملا ریلکس قرار میگیره و افکار و ذهنم از این کالبد جدا میشه. حالا توضیحات عامیانش به این شکله و این به صورت یک سری حالت نگاتیوهای قدیمی اگه یادتون باشه، به صورت فریم های عکس اینها رو میبینم، اون صحنه ها رو میبینم که باید بین اینها من ارتباطاشون رو متوجه بشم که مفهوم و اون ماصل این صحنه ها چیه نسبت به تاریخ این اتفاقات. تاریخشون معمولاً با توجه به اتفاقاتی که حالا جزئیاتش روشن میشه متوجه میشم که اون اتفاقی که من دیدم نزدیک هست یا دوره. ولی این چیزی که خیانتی که و این چیزی که من تو این برون فکنی دیدم، احتمال این رو میدم که توی 1-2 ماه، کمتر از 1 ماه آینده این اتفاق بیفته.